و تو هم روزی پیر میشوی، اما من پیرتر از این نخواهم شد. در لحظه از عمرت متوقف شدم، منتظرم بیایی و از برابر من بگذری. زیبا پیر شده، آراسته به نوری که از تاریکی من بریخت. تاریکی پرده برداشت چشام، کبوتر هم تنیدش دور من بند ناف. یکی از اون هزاران کلونی توی قطر آب، شلیکی یک گلوله نطفه واسه یه قتل عام. میکنم شهدم و از جفت تغذیه، آب و برق مجانی نمیده مفت هزینه. انگشتامو میبینی که مش چسبیده، ببین انقلاب تنم بوی غربت میده. تو ملک ملک منم ملغم آتیش و خاک، نوار قلبم میده یه آواز افسرده. یه کارم تو کهکشان که جزی بودم از کلش، سجده درد کردم هزار پای زهر خورده. فقان شب بلند شد اما من زیر ما میدیدم هوای آزاد اونور میله ها. بی صدا مثل همون ماهی قرمز عید سال که دروازه دنیای دیگش پاره شد کیسه آب. الان که من وسط سائقم نشونی زندگی رو دارم، اما توی خاطرم به خوبی. تو قالب یخم باید خواب برم به زودی، عشقاتو بریز که شاید آب بشم یه روزی. توی جهنم پشت بهش سیاه وقتی ما میکشم سرمه چشمی. این دفعه کودک درونم اگه گشنه بشه، قرص نونا میخورم و قرص برنج. یه باری قبلا این جنایتو کردم، تو دنیای قبلی بودم محکوم به زندگی تحت تعقیب خدای جنین مجرم. سلولم یه تن دیگه از مظنون به دشنگی. نمیدونم که یا کجا چه هستی یا چه زمانی، تو جل کدوم موجودم مسموم به رخنگی. من فقط به دنبال پایان این چرخم، تکرار این تولد و مکموم به اذن کی. شما تو فکر جاودانه بودن، من دنبال اینم یه روز بگم صادقانه خوبم. نزولم غیر عمد یا آمدانه بود، من ناخوندم از این خونه خانواده بودن. شدم من مثل باد بدون سرزمین، برای اعتراف به روی صندلی. میگن که برای آینده زدی چه حرکتی، میگن در حال انقراض بدون مصرفیم. دود بلند میشد از این کارخونه ی آدم سازی، مشغول کارن یه مشتی عیولای صنعتی. نور مثل قطار داره رد میشه روزنام، حتی اگه شمس باشم بخونی تو مثنوی. جنازه شوالی هم که رو دوش اسب سفیدی پیروزی رو دیدم مدقه چشمم. رخشم و تاخت زدم ادجه استخونام، رد بشم و برسم به ملکه ذهنم. برسانه زده پشتم بلند شد حقم، نمیخوام دنیا بیام، نمیخوام لقم، نمیخوام نشم سلس، نمیخوام تا که دیر نشده من بهتره بخوابم. بلنشم ببینم که زندگی خواب خرافاته، بند نافم و میندازم دور گردنم من، چون که دنیا داره مکافاته.